خیلی وقته میدونم شروع کردی ولی نمیفهمم چرا. آخه این چه دردیه که تحملش سخت‌تر از این زخمای لعنتیه. وقتی میبینم نمیتونم برای شما کاری بکنم دردش برام غیر قابل تحمل میشه. مامان خوب شدن بابا رو مدیون تو هم. اون روزایی که همه امیدم رو از دست داده بودم ولی تو دست از تلاش بر نداشتی. منم ازت ممنونم اتابک. ما رو تمنون ازت دخترم. میخواستی دامادتو غافلگیر کنی؟ ترسیدم نتونم رازتو نگه دارم. فکر کردی حالا که زبون باز کردی من ازت میترسم؟ هر کاری میخوای بکن فقط دخترمو تحقیر نکن. فعلا وضعیتشون ثابته و این میتونه خبر خیلی خوبی باشه، ولی اینکه کی از کما خارج میشن این سوال نیست که جوابش دست من باشه. خسروخان جلو خونه من حالش بد شد. برای چی اومده بود اونجا؟ یه حس عجیبی داشت، انگار همه چیو میدونست. سلام، یه آدرس برات میفرستم، فقط لطفا خودتو سریع برسون بابت همون قولی که بهت داده بودم. تو از کجا فهمیدی پدرم اینجا قرار داره؟ رفتم دم خونتون منتظر موندم، بعدشم تا اینجا دنبالشون اومدم، بعدم که با تو تماس گرفتم. دلم واسه اینجا خیلی تنگ شده بود، واسه تو بیشتر. نکنه هنوز داری به شوهر سابقت و ماجرای اون طلاق فروشی فکر میکنی؟ نه من فکر نمی‌کنم، ازش خبری هم ندارم. یه جورایی باعث شد ذهنم پاک بشه. بهم کمک کرد به رابطه‌ام با تو از اول دوباره فکر کنم. اینجا چه خبره؟ یه سالی هست دنبال کارای طلاقم. طلاق؟ واسه من ادای زنای عاشق پیشه رو در نیار. تو به من خیانت کردی. این کابوس بالاخره یه جا باید تمام میشد. بلایی به سر تو این زنی که میارم که احترامتو نگه دار توران. فراموشی بگیرم. من در خطرم بیش بال و پرم بیش جهان یعنی یک چرخش بیمنی. من در خطرم بیش بال و پرم بیش جهان یعنی یک چرخش بیمنی. حالا ببین نام من از نامت جدا شد. بیرحم من سهم من است و گریه ها شد. این خانه بعد از تو شده دیوان خانه. در من نمرده این جنون عاشقانه. من در
تو چرا نرفتی؟ دلم نیومد تو این وضعیت تنهات بذارم. خوبم، تو برو. دم نوشه، شاید آرومت بکنه. از کی درباره پدرم میدونستی؟ حدود 1 ساله. چرا الان گفتی؟ تو رستا بعد از کلی جنگ و دعوا دوباره به همدیگه رسیده بودین. داشتین عروسی میکردین. نمیخواستم دوباره همه چی رو خراب کنم. بابت حرفای اون روزم معذرت میخوام. فکرشم نمیکردم پدرم همچی کاری با همون بکنه. برای همین اونجوری باهات حرف زدم. تو باید منو ببخشی که مجبور شدم تو این موقعیت قرارت بدم. به هیچ وقت دوست نداشتم اینطوری ببینمت. ترحم برانگیزم نه؟ نه، تنهایی. من 10 سالم بود که پدرم رو از دست دادم. مامانم بعدش افسردگی شدید گرفت. تو روزایی که احتیاج داشتم یه نفر پناهم باشه هیچ کس رو نداشتم. فقط خودم بودم و خودم. من با تنهایی بزرگ شدم. برای همین خوب حالتو میفهمم. نمیخوای بیشتر پیشت بمونم؟ نه، میخوام تنها باشم. با اینکه نگرانت میشم ولی هرچی تو بخوای. آوا، جانم. رستو همیشه به هم میگفت منو با پدر و مادرم میخواد. با این وضعی که پیش اومده چی فکر میکنی؟ فکر میکنی منو قبولم میکنه؟ من اگر عاشق کسی بودم هیچ وقت براش شرط نمیذاشتم. رستام اگر واقعا تو رو دوست داشته باشه بعد حساب تو رو از خانواده‌ات جدا کنه. باید با رستو و پدرت حرف بزنم. نه، ممکنه که نسبت به تو موضع بدی داشته باشن. بذار بابا یکم آرومتر بشه، من خودم باشون حرف میزنم. اگه دیر بشه چی؟ تو به خاطر رستا عقد تو به هم زدی. حالا نوبت اونه که عشقشو بهت ثابت بکنه. بازم بهت سر میزنم. چی شد؟ همون چیزی که بعد میشد.
فعلا تا چند روز از آرش خبری نمیشه. اوضاع خانوادش خیلی به هم ریخته است. یعنی هیچ کاری نمیکنه؟ بدون هماهنگی با من نه. رستا چطوره؟ اصلا خوب نیست. با هیچکی حرف نمیزنه، همه فکرش خسروخانه. منم هیچ کاری نمیتونم واسش بکنم. برای هممون دوران سختیه. ولی خب تموم میشه. امیدوارم. راجع به چی میخواستیم با من حرف بزنیم؟ باید عقد کنید. چی؟ باید رستا رو راضی کنیم شما عقد کنید. تو این وضعیت معلوم نیست چه اتفاقی میخواد بیفته. خب عجله منم برای همینه دیگه. اگه مرگی اتفاق بیفته همه چی به هم میریزه. خسرو خانم مثل بابای خودم دوستش داره. اگه اتفاقی واسش بیفته منم به هم میریزم. آخه الان چجوری راجع به عقد حرف بزنم؟ باورم نمیشه آدمی که یه دختر رو شب عروسیش بدوزه اینقدر احساساتی باشه. رو هوس این کارو نکردم که اینجوری بهم تیکه میندازین آقا خانم. پس عذاب وجدانت برای چیه؟ من نگران خسرو خانم. یعنی حال پدرتون؟ اون پدر من نیست، پدر رستاست. من فقط براش دختر غریبه بودم که تنها مسئولیتش در مقابلم خرجی دادم بود. پدر من وقتی 10 سالم بود مرد. پدری که عاشقش بودم. میدونی که وقتی زندگی همه چیزتو توی بچگی ازت میگیره دیگه هیچی تکونت نمیده. پس این احساسات لوس و مسخره‌تو بریز دور. پس احساسات رستا چی؟ محال قبول کنه. تمام فکر و ذکرش خسرو خانه. پس یعنی به چیزای دیگه فکر نمیکنه. ریسکش خیلی بالاست. آخه اصلا این همه عجله منطقی نیست. وقتی اوضاع پیچیده میشه و وقتم نیست باید سریع تصمیم گرفت، نه منطقی. نمیدونم چی قراره بشه. برای همین بعد از فرصتمون بهترین استفاده رو ببریم. تا حالا به این فکر کردین که اگه یه روز همه این چیزا مشخص بشه چه بلایی سر ما میاد؟ روزی 1000 بار بهش فکر میکنم. آره بهش فکر کردم. ولی فقط یه بار. به بدترینش. بچه اومدم پیشتون. ما نمیتونیم به گذشته برگردیم نکیسا. فقط میتونیم بریم جلو. چی کار باید بکنم؟ از تو کاری ساخته نیست. کاریه که فقط از این خواهر برمیاد. بابا باشو. تو دیگه مثل مامان تنهام نذار. مگه نمیگی خوشحالی من هرچی تو دنیا واسط مهم‌تره؟ خب من اصلا الان خوشحال نیستم. بابا من 2 روزه نخوابیدم. مگه به ما قول ندادی من عروس میکنی؟ در خدا چشمتو وا کن بابا. بابا الان توی برزخه. هم تو این دنیا هستم نیست. فقط یه چیز براش مونده.
اونم حسرته. چقدر برای عروسی تو و آرش خوشحال بود. میگفت آخرین آرزوش برآورده شده و دیگه هیچی از خدا نمیخواد. بعدم که اون اتفاق افتاد. میخواست عقد تو و نکیسا رو ببینه. با دکترش حرف زدم. میگفت خیلیا توی هفته اول برمیگردن. امیدوارم که بابام جز همونا باشه. اما بعدش دیگه هیچی معلوم نیست. شاید فقط یه معجزه. خودش خوب میدونه من بدون اون میمیرم واقعا بدون. بابا همه کار کرد که تو خوشحال زندگی کنی، نه اینکه بمیری. حداقل به آخرین خواستش احترام بذار. 10 سالم طول بکشه منتظر معجزه میمونم تا خوب شه. کاش بابا زودتر به هوش بیاد. منم منتظر معجزه بودم، اما بابام برنگشت. اون با حسرت رفت، منم با حسرت موندم. حسرت کارهایی که میتونستم بکنم و نکردم. میگن دنیای کما دنیای تاریکیه، ولی آدم میتونه همه چیزو حس کنه و بشنوه. جای تو بودم آخرین آرزوهاشو برآورده میکردم قبل از اینکه دیر بشه. بابا یه آرزو بیشتر نداشت، قولی که به مامان داده بود. پس آرزوشو برآورده کن. شاید همین کار تو باعث معجزه بشه. خانوم، کی بهت گفت بیای تو؟ ببخشید خانم، مجبور شدم. آقا کارتون دارن. مگه نگفتم بگو گالریم؟ گفتم ولی میدونن خونه این. باشه. سلام، صبح بخیر. ببخشید تو این 2 روز درگیر کارهای گالری بودم، نتونستم بهتون سر بزنم. بهترین؟
عطابک کجاست؟ یه کار براش پیش اومد مجبور شد با عجله بره. بشین بابا. منو ببین. بالاخره انتقامشو گرفت. دخترمو تحقیر کرد. شما میدونستی؟ فقط من میدونم تو اون سینه پر از نفرت چی میگذره. پس اون عشقی که ازش حرف میزدی قول داده بود اینطوری تموم نمیشه. سر من معامله کردی؟ نمیخواستم تو چوب گناهی منو بخوری. با اجازه کی پاتو تو خونه من گذاشتی؟ قرار نیست بمونم. این خونه هم تا ابد مال خودت. تقاصشو پس میدی. زیر حرفم نزدم. قرار نبود اونطوری متوجه بشی، ولی شد. الانم واسه جنگ اینجا نیستم. نه انتقامی هست نه کینه‌ای. اومدم مثل آدمای بالغ همه چی رو تموم کنیم. اون چیزی که باید تموم بشه رابطه تو با اون زنی که احمقه. بهت گفته بودم دست از با خطا کنی لهت میکنم. سه روز دیگه باید دادگاه باشی برای امضای طلاقنامه. واسه این اومده بودم. همه این مدت داشتی دروغ میگفتی نه؟ چشم گفتناتم برای همچین روزی بود. تو و پدرت واسم چاره‌ای باقی نذاشتین. زندونی‌ها همیشه به فرار فکر میکنن، بعضیشون هم بعضی وقتا موفق میشن. کور خوندی. نمیذارم قصر در بری. بابت قرون اون مهریه بعد جواب پس بدی که از کجا آوردی. از من دزدی میکنی؟ دزدی؟ بهتره بگی سهمم از ثروت پدرم. مزخرف نگو. تو هیچ وقت سهمی نداشتی. پسر یه تاجر ورشکسته که اونم پدر من زیر بال پرتو گرفت. بذار بره بابا. بالاخره اونم مثل تو از این زندگی سهمی داره. چی داری میگی بابا؟ برو دیگه هم بر نگرد عطابک. همونی میشه که میخوای. شنبه منتظرتم. عطابک منو ترک نکن. من دوست دارم. همیشه دوست داشتم. ما فقط 30 سال به هم عادت کردیم. 2 هفته همون نبینیم این عادت هم از سرمون میفته. توران خانم، من و تو بدون هم آدمای خوشبخت‌تری هستیم. من بدون تو نمیتونم التماسی کنم. باشه،
التماست برای من نیست، به خاطر غرور خودته. اشتباه میکنی. وقتی 30 سال با این اشتباه گذروندم دیگه باورش کردم. خدا حافظ. کوهیم که شکست غرورم، ماهی تو تمام این سالها این وسط من شدم هیولا و تو شدی آدم خوبه. تو خودت ارزه نداشتی و نتونستی جلوی آرش رو بگیری. بخوای جلوم وایسی از عرش میارمت زیر فرش. یه عوضی تمام عیاری. واسه مهم نیست چه برای سرم اومده؟ نه برای من اهمیتی نداشت. به زور نمیشه آدم رو عاشق همدیگه کرد، همون جوری که من و تو نشدیم. زیر پام خالیه روبرو هیچ، من کجا دیگه باید بمونم؟ حال من بدتر از بد، ابر تو چشمای آسمونم. بغل کردن تشکات منو داغون کرد، چشات خون به دل شرشر بارون کرد. ببین دنیای بی‌عاطفه نامرد چه کاری با دل تنگ دوتامون کرد. کوهیم که شکسته غرورم، ماهی زخمیه توی تورم. نقطه ضعفم گلم بود شکستم، مرده هایی که مرده پرستن. زخمی قلبم و نیمه جونم، غرق خونه پراشیونم. زیر پام خالیه روبروم هیچ، من کجا دیگه باید بمونم؟ بهادر، تو این چند روزه کسی نیومد دفتر؟ از زمانی که خسروخان از اینجا رفت تا الان کسی اینجا نیومده. جز شما آقا خسرو هم کسی کلید اینجا رو نداره. موقع رفتن خودت دیدیش؟ صدا باز شدن در اومد، تا خودم رسوندم رفته بود. با کسی جر و بحثی چیزی از دست کسی ناراحت نبود؟ من که چیزی ندیدم. یه خورده تو خودش بود ولی خب خوب بود. باشه. آقا میشه منم باهاتون بیام بیمارستان؟ وقتش که بشه خودم بهت میگم. این درم بعدم قفلش کن. چشم. سلام.
همونطور هنوز؟ همونطوری. نایت خانم و فرزاد رو بردم رسوندم خونه. بعد یه سر رفتم کاراش. جا مونده بود تو گاراژ. شارژش هم تموم شده. برو خونه یکم استراحت کن. من اینجا پیش خسرو خان میمونم. نمیتونم، دلم طاقت نمیاره. تا صبح بیدار بودین. باید به خودتونم فکر کنین دیگه. تو میدونی که من اگه یه بلایی سر بابام بیاد اگه یه تار ما ازش کم بشه، میدونی که من هیچ وقت خودم نمیبخشم. اگه الان خوابیده رو اون تخت بخواد منه، که احمق نبودم، اگه بچه بازی نمیکردم هیچ کدومشون هیچی نمیفهمیدن، الانم حال و وضعمون این نبود. اصلا تقصیر شما نیست. خسرو خانم خودش اینو خوب میدونست. آره اوایل قصه میخورد، ولی از وقتی که شما پیشنهاد منو پذیرفتین خود خسرو خان خیلی خوشحال بود. شما ناراحت نباشید. خسرو خان الان اینجاست، اصلا تقصیر شما نیست. تو مطمئنی که تصمیمی که من گرفتم خوشحال شده؟ معلومه که خوشحال شده. شما تصمیم گرفتین به زندگی برگردین. اصلا این عین چیزیه که خسرو خان میخواست. چرا اومد خونه ای تو؟ نمیدونم. اصلا نتونستیم با هم حرف بزنیم. همونجا دم در حالشون بد شد. حتما کار خیلی مهمی داشته که اون موقع شب اومده خونه ای تو. وگرنه این کار نمیکرد. این اواخر چند بار اومدن با هم دیگه حرف زدیم، همش هم راجع به شما. چی میگفتی؟ حرفای مردونه. حرفایی که پدر زنها با دوماداشون میزنن. همه آرزوی خسرو خان خوشبختی شماست. بعدم همش میگفت شما تو دستش امانتین. حالا میخواد اون امانت رو به من بسپره. منم بهش قول دادم که از این امانت خوب نگهداری کنم. الانم شما منو جلو خسرو خان بد قول نکن. باشین برین خونه استراحت کنین. خانواده الان بیشتر به شما احتیاج دارن. خودم میبرم میرسونمتون. بعد برمیگردم اینجا پیش خسرو خان. نگران نباشی. باش. راستا خانم. بله. لباس خسرو.
ببخشید امشبم به خاطر ما خیلی تو زحمت افتادیم. این حرفا چیه؟ وظیفه است. لطفا مثل غریبه ها با من حرف نزنید. فقط سعی کنید خوب باشید. به خاطر آقا خسرو، به خاطر من. نرگس، از اینکه تو کنار من و خانواده‌می من خیلی خوشحالم. ممنونم ازت. شبت بخیر. اون سالم از بیمارستان مستقیم اومدیم اینجا. گفت اینجا بهترین جا واسه فراموش کردنه. امشب دیر اومدی. دست بردار نیستی؟ میدونم خیلی دردآور آدم بزرگترین رویای زندگیشو توی قدمی از دست بده. امیدوارم درکم کنی. تنها شانسم بود. درکت میکنم. هیچ کس مقصر نیست. هر کی دنبال احساس خودش بود. من، تو، آرش. دیگه از دست هیچ کس ناراحت نیستم. میام اینجا که بتونم با همه این چیزا کنار بیام. خوشحالم. این یعنی اینکه دیگه آسیب نمیبینی. فراموش کردن آرش معنیش نیست که تو رو انتخاب میکنم سیاوش. میخوام اینو درک کنی. من میخوام تنها باشم. میخوام با خاطراتی که دارم زندگی کنم. واسه همین اومدم اینجا. من امشب برمیگردم. جدی؟ چه خوب. خوشحال شدم. پس بالاخره از دنبال کردن من خسته شدی. خدا رو شکر. من از خسته شدن حرف نزدم بابی. فقط درکت میکنم. لازمه تنها باشی. یه لحظه فکر کردم عاقل شدی. من با عقل و منطق انتخابت نکردم که الانم بخوام با عقل و منطق کنارت بذارم. زندگی تو به خاطر من خراب نکن.
من و تو با هم آینده ای نداریم. برعکس تو من به آینده خیلی امیدوارم. هر موقع تصمیم گرفتی دیگه با خاطراتت زندگی نکنی میدونی من کجام. دوست دارم. دفعه اولم نیست، همیشه برگشتم. الانم بگی برو میرم، یه روز دیگه یه جای دیگه برمیگردم. عادلانه نیست بی تو سر کنم بی هوای تو، عادلانه نیست دوری من از دستهای تو، عادلانه نیست من بمانم و حسرت مدام، عادلانه نیست قسمتم از این عشق ناتمام. مگه همیشه آرامش منو نمیخواستی؟ مگه خوشبختی منو نمیخواستی؟ برو، خوشبختی من اینجاست، پیش آرش. برات آرزوی خوشبختی میکنم، دیگه هیچ وقت برنگرد. سهم از این زندگی چرا عادلانه نیست؟ بی تو این شب ناتمام من عاشقانه نیست. بی تو میرود جانم از تنم ای پناه من، پای من به من بی تو خستم تکیه گاه من. هم مسیر من حال زندگی رو به راه نیست، هم مسیر من حق ما دوتا در راه نیست، هم مسیر من حال زندگی رو به راه نیست، هم مسیر من حق ما دوتا در راه نیست. بله. سلام خانم، از مطب دکتر تماس میگیرم خدمتتون. وقت خواسته بودید. میخواستم بگم یه کنسلی داریم، اگه میتونید حتما خودتون رو برسونید. من خیلی دلم میخواد بیام، ولی بعید میدونم بتونم هماهنگ کنم. چون خیلی اصرار کرده بودید گفتم یه کنسلی خورده خدمتتون بگم. ببینین میام. باز اگه وقت نمیکنم. نه حتما میام. پس قطعی میکنم. بله میبینمتون. خداحافظ. خداحافظ. من آمادم بریم.
من تو برو، من بمونم خونه به کارم برسم. چی شد پس؟ خودتون اصرار داشتین زودتر بریم. میدونی مثلا بابا تو که ببینم خیلی حالم بد میشه، خیلی به هم میریزم. الان نمیتونم، بهتره بمونم خونه. برو، من بهتون زنگ میزنم ببینم دکتر چی گفت. باشه پس مواظب خودتون باشین. خداحافظ. خداحافظ. همونطور که گفتم کمای بلا تکلیفی بین مرگ و زندگیه. ثابت بودن وضعیت بیمار معنیش بهبودی نیست. ممکنه که 1 ساعت دیگه از کما بیرون بیاد و ممکنه که سالها این وضعیت بدون تغییر باقی بمونه. البته ممکنه همین وضعیت ثابت هم در یک لحظه تغییر بکنه و خدایی نکرده آقای دکتر شما اون روز گفتین که بعد از 1 هفته فقط یه معجزه میتونه بابا رو نجات بده. خب الان دیگه 1 هفته شده. در مورد کما هیچ چیزی مشخص نیست. البته بله، 1 هفته فرصت طلاییه برای بازگشت بیمار. ولی این به این معنا نیست که شما امیدتون رو کاملا از دست بدید. معمولا توصیه شخصی من تو این وضعیت به همراههای بیمار اینه که شما به زندگی عادیتون ادامه بدید. کار دیگه از دست کسی بر نمیاد. با قصه خوردن هم خودتو اذیت میکنی هم بابا رو. من آدم که هیچ کاری نمیتونم براش انجام بدم. بابا رو به آرزوش برسون. باید راجع به عقدمون با هم حرف بزنیم. تا عقد نکنیم خیالم راحت نمیشه. از اینجا به بعدش دیگه بین من و آرشه. حالا فیلم برای چی میخواست؟ هیچ حرف دیگه ای نزد. بیشتر دنبال یه ماشین میگشت که تو اون فاصله از ساختمون اومده باشه بیرون. به نظرتون من تصمیم درستی گرفتم؟ شاید کلید خوشبختی تو به دست نکیس هست. گفتی رستا خواستگار داری، درسته؟ آره. کیه؟ شاگرد بابا نکیسا. الو نکیسا، تا چند دقیقه دیگه با رستا از بیمارستان بریم بیرون. دارم از تو میگذرم تا نگذره آب از سر تو، میشکنم من تو خودم تا نشکنه بالا پر تو. زندگی هیچ وقت برای ما دوتا کاری نکرده، اون که واسه عشق بمیره که فدا کاری نکرده، کاری نکرده. تنهای تنم میخوان به بازم بشکن همه رو بازم میسازم، بازم میسازم. کوچه آخر بالامو بستن، من تو قفس و دورم نشستم، دل تنگ تمنه. میشکنم پلا رو پشتم تا
تا نترسم بر نگردم، هیچ جا دنبالم نگردین، من یه درد دور گردم، یه قدم مونده به دریا، ساحل و بارونه کردم. من همین حالا میرم که تو دلت نگیره بعدم. تنهای تنام میخوان به بازم بشکن، همه رو بازم میسازم، بازم میسازم. تو کوچه آخر بالامو بستن، من تو قفس و دورم نشستم، دلتنگتم منه. تنهای تنام میخوان به بازم بشکن، همه رو بازم میسازم، بازم میسازم. تو کوچه آخر بالامو بستن، من تو قفس دورم نشستم، دلتنگتم من، دلتنگتم.